السلام علیکم دوستان عزیز. روز شما بخیر و شادی باشد. امیدوارم که همه شما خوب و تنصیحت هستید. همیشه خوب مانید. رحمت برای دستگیری های کانال ما. رحمت برای کامنتاری خوبتان. در اینجا امروز من یک نمود مانتوی با مزه آسا آماده کردم. در اینجا به ما 200 میلی لیتر آب خنک و بالایش یک دانه تخم، 2 قاشقچه نمک، همه‌اش را یک جای کرده آمیخته میکنیم. اکنون با یک ظرف 350-400 گرم آرد را گرفته به بالای این همین آب، تخم و نمک آمیخته کردگیمان را انداخته سخت تکک خمیر میکنیم. خمیرمان باید سخت تکک بیاد. خمیر مانتو باید سخت بیاد. اگر خواهید که خوشرو با مزه بیاد سخت تکک می اشارید. در اینجا من زوالی من تیار شد. خمیر باید این طور سخت تکک بیاد. همینطور اکنون به پلیانکه پیچانده در مدت 15-20 دقیقه نگاه می‌داریم تا خمیرمان تیار شدن فرشش را آماده می‌کنیم. برای فرشش باشد امروز من کارتاشکا استفاده بردم. پیاز، کارتاشکا، گوشت، تخم سبزی کوفته شده، زیره، نمک و روغن را انداخته اینطور آمیخته میکنیم. نقص که آمیخته کرده اکنون خمیرش را به زبالچه ها مایده کرده تقسیم میکنیم. همینطور مایده یک خیل با یک خیل رزمیر همینطور بریده تیار میکنیم. دوستان عزیز، کسانی به کانال ما آبونه نیستند حتما آبونه شوید. لایک ماندن را فراموش نکنید تا آخری ویدیو با ما باشید. همینطور زواله ها همینطور زوالچه ها مایده یک خیل رزمیر کرده ریزه کردم جدا کرده. من اکنون این را به یک پلیانکا به درونی آرد انداخته و یک چت میگذاریم تا اینکه قاق نشود. برای همین من به درونی پلیانکا انداخته یک دان گرفته تنک میکنم. اکنون یک تا همینطور نغز کک تنک میکنیم. منطقه من باید تنک بیاد. همینطور یک تا تنک کرده من اکنون تنک کرده شدم. اکنون به پیچاندن شروع میکنیم. من اکنون این را گرفته فرچه آمیخته کرده همه همینطور یک قاشق یک نیم قاشقی انداخته اکنون میپیچانیم. منتو به نهایت به مزه بیاد. دخترها حتما برای عائله خودتان، برای فرزندهای خودتان تیار کنید. من همینطور امروز پیچاندنی همینطور منتوی من را پیچاندم.
من همه منطوی من را پیچانده شدم. اکنون به لیست منطقه‌ام روغن را مالیده این را میچینیم. من همش را چیندم آندم. اکنون به پلیت مانده در مدت 45-50 دقیقه میجوشانیم. من هیچ تبریکم برید منتوم تیار شد. حتما تیار کنید. من منتو بی نهایت به مازم بیاد. با کارتاشکا با لذتش جای می بیاد. من منتو تیار شد دوستان عزیز. منتو ساچنی با مزه آمد. حتما برای فرزندای خودتان برای عائله خودتان تیار کنید. خیر دوستان عزیز در پناه الله مهربان باشه تا ویدیوهای آینده. خیر خدا حافظ.